فیلسوف گفته که مادر یگانه خدا است در روی زمین که حتی خداشناسان نمیدانند. مادر، عالم از تو ابتدا می‌یابد، زندگی با تو آغاز یاب است. ای محرک زندگی، ای تخم پاش کشتزار بیمرگی، وقتی که قدمت به یخستان عالم ناپایدار کنار برسید، از عطر نفست زمین رنگ روشنایی یافت، در پیکر سرد آن گرمی دلت رسید، جسم خاکم توسط تو تابناک و نورانی شد، روی خشکیده آن را تابش خورشیدی بخشیدی و طبیبی بیمرگیش شدی. زمین، لیک تو بس گرد میگردی و پیرانه سر شده ای. در گهواره زرینی تنگ دیگر فرزندان نمی گنجند، که از اینجا آنان به عالمهای ناآشنای می پرند. عالمهای نوین و نورانی باز خواهند نمود که آنجا پرستوهای ارمانهایت چون تومن پاره های اندرامیدی پرفشانند. آه مادر، در این گیتی نیمتا رو نیم رفشن، چه گردی مدار خشتن و گردی سری زمین. مادر رهنوردی، کهکشانی آرزوهایت را به کهکشان میخوانند. پرواز آرزوهایت از موشکان قاره پیما و از سرعت روشنایی هم تیزتر است و از هر گردش صورت تو گردش‌های عالم را دریافته ای و از برق چشمانت لوح ستاره های فلکی ازرق فام را یافتی و از راه چشم و اندیشه هایت راه های عالم جستی. سیرتا دانه امیدهایت مشابه ارزنهای آسمانی است. ای گنج بزرگی زندگی لایزالی، تو برگی بیبرگی و مرگی بیمرگی را خواهانی. نردبان هستی را بنستی، نردبان زمین را به آسمان پیوستی. کوشیدی طفلانت ستاره گیر شدند و خود بر عالم خشتن برسیدی. به مغز جان جگرگوشه هایت شیره هستیت را بدادی. شمسان سوختی و افروختی. طبیعتاً تو سمندر را شبیهی. از خودسوزی و خودگدازی ها تاریکستان زندگی را نورستان کردی. ای سرآغازی همه آغازها، ای نوری زمین، ای حامی زمان. تو پاره دلی لعل فارمت را به کودکانت اهدا کردی که چون چشمی کوزه لبالبی شربت خورشیدی مالامال شهد محبت است. در دل خون یاقوتی، همه ذره های خون وجودت همیشه محرک، در آن حیات و ممات نفسگیر. ابدیت با تو است و گلخن می کند. سرچشمه نیکی و روشنایی، تاجی هستی و فانوس روزگاری. ناکاملی کمالت را بخواهی و بزرگ و بیزوالی. همانا از خود وارسته ای، اسیری خویش و وقت بودن را نخواهی. تلاش جاویدانت سوی عالمی بیمرگی و بیمرگی هاست. بیمرگی و بامرگی اندازه ترازوی هستی است. ای مادر، تو همه اشیا را درک میکنی، همه صداها را میشنوی. خشتن شناسی و وقت شناسی. طفلانت رازشان را نخستین بار با تو آشکار میسازند. جانها، نفسها، آههایشان را تنها تو ادراک میکنی.
در صحفه پیشانت جویه های وقت پدیدار، لرزشی نازکی پیلکایت لرزشی جهان را یادرس می کند و در رخهای کفت خطهای همه قطعه ها خانه است. کلامت کلام زندگی است، تو همه شنوی، همه فراگیری، چون ابدیت بی زوال و بی آخری. دستت تهی است، دلت تهی نیست. مادر، تو سراپا خرد و معماستی، گه بی خود و بخودی، از نسل زهری پاک و نوریستانی، ارض و سماست با تو پایدار و جاودانه. سرردیفی داستان حیات و سرآغاز کتاب زندگی، رشته‌ای بین گذشته و امروزه و آینده، ابتدای و ابتداخواهی، به انتهایی و به انتخاهایی، پیوند بیداری و رؤیاهایی، یک آفتابی تمام و یک عالمی تامی و اولین و آخرین گنج زمین و آسمانی. اوه مادر، بار زندگیت را تنها خودت میتوانی برداشت. روزی مادر به مادران تمام دنیا فرخ و فرخنده بود. با مرکز خرد بمانید تا بهترین ها را بشنوید و بهترین کتاب ها را مطالعه نماید. با ما اندیشه های خود را رشد دهید.